يوم الله عند الله ثلاثة زريهم روايات قسم من مثلا يمتاز بانقلابي سوبر من دونس كنت بيجا ولا أيام الله إن زريمي ما تقصو خطارة غلط بس ما غلط وأنا خلاف ما بيتقبلوا أي شيء دليل إلا تحقق ولا نتا تحقق ولا لا يقول لك قدرة إيران نيجا شكست أصلية جاكو يتعقل انقلاب وجاكو يعني جرى بقى فرجهم جرى فرجهم يوم دو يوم ما تسمع لجماعة سوما تكادي يوم يسوي من دولة يوم الله تفسير دوني كسواب سيرتو وناسس ما بنستون ده دري خميني بكتابه أنوار الهداية السنجولة وشو يعني سين جلد أول كوسافة نمبر 225 يوم خميني يوجد ده خميني لما تين كلامنا خدنا بعد الكتاب لا جواب كمان وده كنت كمان فاضي كان عالم جامعة عبارة زربة ما يوجد ديك كان عالم مقابل لكم ديك ينتهي بمزرعة يا چیزی بود روزی که پیغمبر اکرم هجرت کردند به مدینه این روز یوم الله است. روزی که مکه را فتح کردند یوم الله است. یوم خوارج، روزی که امیرالمومنین سلام الله علیه شمشیر را کشید و این فاسدها را، این قطعهای سرطانی را درو کرد، اینم یوم الله. از اون یوم الله ها 15 خرداد، 15 خرداد هم از ایام الله بود. 17 شهریور هم من ایام الله، اینم از ایام خدایی بود. 17 شهریور من ایام الله. باید متذکر باشید، باید یادآوری کنید این ایام الله را. از یاد نباید برد این ایام الله، برای اینکه این ایامند که آدم سازند. در این ایام است که جوانهای ما را از عشرتگده ها بیرون میارد، به میدان جنگ میبرد. این ایام الهی هست که ملت ما را بیدار میکند و بیدار کرد. امر میکند ذکرکم به ایام الله، ایام الله را در ذکر مردم وارد کن. یادتون نرد این ایام بزرگی که بر ملت ما گذشت و ایام الله بود، مثل 15 خرداد، مثل 17 شهریور. اون روزی که این خبیث فرار کرد از ایام الله بود.